سلام میدونم که منتظر مکس ماندی بودین ولی میخوام یه سوالی از شما بکنم. از ساعت چند اینجا هستید؟ از ساعت 11 10 9 8 ساعت 7 پس لابد خسته شدید. خسته نشدید؟ مطمئن باشم. حالا سوال کلیدی، پس کی خسته است؟ خب امروز دوشنبه 20 می 2024 هست. من مهرام ارجنگی، مشاور ارشد املاک از شرکت ریمکس از تورنتو کانادا. واه چقدر دراز شده این معرفی نامش. دیگه قانونه دیگه. به ما گفتن آقا باید خودتو معرفی کنی چون دزیگنیشن ریلتور داری، شما باید همه چیزو باید بگی. خب موضوع اول این که امروز ویکتوریا دی، هپی ویکتوریا دی. اگه نمیدونین ویکتوریا دی چیه، ویکتوریا دی یه تعطیلی رسمی جزو در حقیقت اعیاد رسمی کانادا هستش که کل کانادا تعطیله. یه چیزی تو مایه همون 15 خرداد خودمون که تولد ملکه ویکتوریا هست. اگه نمیدونین ملکه ویکتوریا کیه، لینکش رو تو دیسکریپشن میذاریم، برین نگاه کنین بدون ملکه ویکتوریا کیه. این روز به صورت غیر رسمی برای کانادایی عملاً شروع تابستونه، ولی واقعا دستشون در نکنه. این تعطیلی واقعا چیزای خوبیه چون تنها فرصتی که این مردم کانادا از این چرخ ویل همستره بیان پایین یه روز بتونن نفس بکشن و بدو نکنن. قبلا کانادا خوبیش این بود که برنامه اگه می‌داشتی و کار می‌کردی طبق اون برنامه پیش می‌رفتی، به اهداف زندگیت هم می‌رسیدی. ولی جدیداً به لطف نخست وزیر مردمیمون شهاب جان، این نخست وزیر مردمی رو میگم، نخست وزیر مردمی، کانادا یه جوری شده که مثل مارپله شده. یعنی شما کار میکنی میری اون بالا، یه دفعه آقای ترودو تصمیم میگیره یه قانون میذاره، دوب میفتی پایین. بعد مثلا اون پایین هستی یه کانکشنی داری، یه جوری یه قرارداد مثلا مثل ارایفکن یه قرارداد $60,000 رو میگیری، یه دفعه میبینی مثلا $60 میلیون دولت رو شارژ میکنی، پولدار میشی. خلاصه شدیم مارپله ما اینجا. واقعیتش اینه که کانادا کشور خوب و ثروتمندی است، ولی به قول آقای کوین اولری Canada is the richest country on earth run by idiots. And I hate to say that as a Canadian because I have a passport. الان که حدود 2-3 هفته از اعلام بودجه سال 2024 کانادا توسط آقای ترودو میگذره، نه تنها محبوبیت ایشون بالا نرفت، بلکه آمارا نشون میده که این همه بودجه با این همه ددر دودور و سر و صدا که خونه میسازیم برای نسل جوان، خونه رو ارزون میکنیم، اجاره رو پایین میاریم، دندون پزشکی میدیم، غذا میدیم، مدرسه، این همه کار میکنیم، ولی واقعیتش محبوبیت ایشون بالاتر نرفت. Exclusive Ipsos polling for Global News shows that almost 1/3 of Canadians would never consider voting Liberal in the next federal election. I have never seen a circumstance in which this government has been rated so high on never vote for. It shows you that it's just a solid wall of public disapproval that they're facing, and it makes it incredibly hard to see how they can recover from where they are. So 27% of people, meanwhile, said they would never vote Conservative. The NDP and Bloc Québécois trail behind that at 14% and 5% respectively. Conservatives currently have a 19-point lead over the Liberals, who remain no better than second in every region. رقیب ایشون هم آقای پیر پالیف هست که ماشاءالله دیگه دستش پره با ارایفکن و نمیدونم این برنامه‌ها اینا، این بنده خدا دیگه دستش پر و در حقیقت توی رأی نظر سنجی ها رأی بیشتری نسبت به آقای ترودو داره میاره. Polls have put you 20 points behind the Conservatives, and it doesn't seem to be getting better despite your recent communications push from your budget. The public appears to have an overwhelmingly negative view of you personally, and you seem to have lost control of the conversation on some of the key issues that Canadians care about. I think the public might be looking at you and your position right now and thinking, for the good of the Liberal Party, why is he staying on? Thank you for your concern, Laura. But as you see, we're here investing in good jobs for today and for generations to come. The world is in a challenging place, absolutely. But that's why for 8 years this government has been putting forward investments and a frame
that both fights climate change and creates good jobs and economic growth. A different government years ago wouldn't have made the choice. من اگر جای وکیل آقای ترودو بودم بهش میگفتم اگر من وکیلتم که بهت میگم یه هیچ راهی نمونده. تو این قضیه دستش پره ناکه. نمیتونم به این سادگی یعنی ول کنم بره. میفهمم. آره واقعا باید ول کنی بری. میفهمم. میدونم که به قلبت ریگه شده ولی چاره‌ای نیست. باید واقعیت قبول کنی. من قبول نکردم. نه شما باید واقعیت رو قبول کنی و استعفا بدی. طبق آمار و اطلاعات مردم کانادا 69% of Canadians feel Prime Minister Justin Trudeau should resign in 2024. موضوع دومی که با تمام این ددردودورهایی که آقای ترودو داره میکنه که خونه میسازیم باز هم سازمان مورگیج و مسکن کانادا یعنی همون CMHC یا کانادا مورگیج اند هاوزینگ کورپوریشن گزارش جدید داد که برای سومین سال متوالی شروع تولید یعنی آغاز ساخت خانه‌های جدید کند شده در حدی که میگن اگر که امروز در کانادا رو ببندیم و هیچ مهاجری قبول نکنیم این تعداد که خونه میسازیم هم کافی نیست برامون چه برسه که ما کشور مهاجر پذیریم و کلی هم داریم مهاجر میگیریم. It's really a dire situation. And if the complete immigration pipeline would be to stop, we can't catch up with the lowering supply that we have in the country. Higher interest rates, inflationary costs. Our traditional new supply in Canada is falling at the same time that we're fighting the greatest crisis of housing demand that our country has ever seen. یعنی میگن تو 20 دقیقه یک خانواده رو توی فرودگاه پیرسون ما پروسسش میکنیم میاد توی کانادا ولی 7 سال طول میکشه براش خونه بسازیم. این چیزی بوده که قبلا بوده ولی حالا دیگه خونه سازی هم داره کند میشه اون 7 سال هم دیگه جواب نمیده. حالا ببینید که چه خبر خواهد شد. The cost of building, it's not economical. Getting permitting from local government, having the infrastructure to tap into it, the cost of land, like the list of headwinds is enormous. It's not a silver bullet situation. And what I say quite often, just to get attention, is that it takes 20 minutes to process a family for at Pearson, and it takes 7 years to build their home. Okay? That is the traditional life cycle now of building multifamily in Canada from beginning to end. And that 7-year cycle is on pause right now in a large form because construction has become a real problem for builders and the risk is even higher. بازم خیلی ممنونم که برنامه رو تماشا میکنیم. من هر جا میرم پیغام‌های محبت آمیز شما رو میشنوم بهم میگین یا اینکه توی یوتیوب چنل ما یا توی اینستاگرام چنل ما پیغام‌های محبت آمیز میذارین، کامنت‌های خوب میذارین. خیلی ممنونم. با دوستانتون شیر کنین. اگه برنامه ما رو دوست داشتین حتما توی یوتیوب ما رو فالو داشته باشین. چند تا کامنتی هم بود که اینا کامنتایی بودن که خیلی ادبیات درست رعایت نکرده بودن و خود یوتیوب اینا رو تشخیص میده. خیلی جالبه. AI یوتیوب فارسی رو میفهمه، کامنت های توهین‌آمیز رو میفهمه و خودش حذف میکنه و حتی اجازه نمیده که ما پابلیشش کنیم. اینه که حتما اگرم که اعتراضی یا انتقادی به برنامه ما دارین بذارین ولی به صورتی بذارین که یوتیوب شما رو به عنوان اسپم نگاه نکنه. یعنی سعی کنین که یه خورده مؤدب‌تر باشه چون فوش بذارین عملاً یوتیوب حذفش میکنه. به هر صورت ممنونم که با ما بودین. چند تا از پشت صحنه‌های 18 قسمت گذشته مکس ماندی رو با هم دیگه میبینیم و تا هفته بعد خدا نگهدار شما. خدا نگهدار. نه تا هفته بعد خدا نگهدار. خیلی بیحال بود. آره یه کمی خب چرا حواسم پرت میشه خندم میگیره. چی؟ گزارش علی رد شد خندم میگیره. خب یعنی چی؟ آره یعنی چی؟ مرد من گرما. یادتون نره اینجا رو شیر کنین. نه دیگه اینو برش کنین. اینجا رو شیر کنین. پولتو بده کن. خیلی پرش نه روی مریخ کتابی هست اسمش یادم رفت Come on.
اصلا بردی. خیلی واقعی بردی. آره. Welcome to Mars. میگی نامرد با ذره بین من بچه اهوازم. خندم سلام. خودم خندم. آخر